ایمان سلطانپور. سلام، صبح بخیر. سلام به شما آقای طالبی، سلام به مخاطبای عزیزمون، صبحتون بخیر باشه، مشتاق دیدار. متشکرم. چطوری؟ مخلصم. اراده، شما خوبی؟ چه می‌کنی با روزگار؟ خدا رو شکر، همه چی. سه روزه بد نبود. حواشی داشتیم. آره داشتیم. با برد تیم ملی شروع شد. آره، با برد تیم ملی هم اصلا شروع بکنیم که آره. یکیش موفق شدن بلغارستان رو شکست بدن. حالا سامان قدوس که بعد از مدت‌ها اصلا به فوتبال میتونیم به میادین آره. بگیم برگشت. اتفاقا باشگاه برنتفورد هم یه تجلیلی ازش به عمل آورد، اینکه آره. آره خیلی... کیروش همش نشونده بودش روی نیمکت. نیمکت دیگه بازی نمیداد. حالا امیر قلعه‌نویی هم خیلی نگاه ویژه‌ای داره بهش، اعتماد زیادی داره و خب اینکه یه مدت دور بوده به تیم ملی دعوت بشه، احتمالاً مثل دانشگر توجیهش کرده که بهش بازی بده. دقیقاً همینطوره. و حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. در مورد تیم ملی اگه بخوایم صحبت کنیم، خب اتفاق تلخ بیشتر واسه فکر می‌کنم کل ایران دیگه، چون نماینده ماس پرسپولیس در رقابت‌های آسیایی علیرضا بیرانوند مصدوم شد. اگه بخوام دقیق بگم عضلات داخلی ران چپ پاش این اتفاق واسش افتاده و حالا بررسی ها نشون داده، تیم پزشکی پرسپولیس گفت که ارزیابی ها ادامه داره، روزانه ما به اطلاع ولی من میگم جلو انس وای میسته. چطوری؟ چطورم؟ خوبم خدا رو شکر. چطور کریستو سادیو؟ چطوری؟ فکر کنم میگی چطوری؟ منم خوبم خدا. ولی ببین حالا گفتی اینا شانس آوریم، نقل و انتقالات عربستان تموم شد وگرنه دیگه اروپا کسی نمیمون دیگه. گفتم پنجره نقل و انتقالات عربستان بسته شد، من یه لحظه فکر کردم که این جریمه ای، چون پنجره استقلال پرسپولیس مرتب بسته میشه دیگه. آره آره آره. ولی خب اینا استقلال که باز میشه بسته میشه، پرسپولیس حالت لاش یه ذره بازه، یعنی استقلال کامل بسته. آره میاد میره دیگه. و اینکه حالا بعد ببینیم چه اتفاقی میفته. الان در مورد پرسپولیس بخوایم صحبت کنیم، خب پرسپولیس یا تو نقل و انتقالات سه تا بازیکن می‌خواستن دیگه، سه تا آره. بازیکن اصلی، دفاع چپ ضعف داشت پرسپولیس، گلر و مهاجم خارجی که هیچ کدوم جذب نشدن. تازه عبدی هم داد رفت. علی مهدی عبدی هم که داد رفت. و الان کی با میسته؟ علیرضا به ایرانوند اگه مثلا نرسه، امیررضا رفیعی جوان جزء سهمیه زیر. ولی آقا بازی میکنه. عین همون داستان رفتنش به استقلاله. ببین من کی گفتم؟ امروز 18مه. آره امروز 18مه. من مشتبا باشه گفته 5 هفته. 18 شهریور من میگم به ایرانوند جلو انس وای میسه. حالا ببین. یه نکته هم اگه بخوایم بگیم در مورد شهرآورد صحبت کردیم که حالا یه سری شایعات عملا اومده بود بیرون که در کشور قطر ممکنه برگزار آره. بشه، که اصلا موضوعیت نداره در واقع. خیلی هم گل کرد، 2-3 ساعت اصلا چون تیتر آره. یکی خبرگزاری ها بود. ولی خب شایعه ای بیش نبود دیگه. مهدی تاج، سهیل مهدی اومدن تکذیب کردن شایعه رو و تا اواخر مهر ماه هم برگزار نمیشه شهرآورد. اینم نکته ای که باید بهش پرداخت. حالا در مورد سپاهان و استقلال، آقای مهدی گفته بود سعی میکنیم در آبان یا آذر برگزار کنیم، که تموم شد دیگه لیگمون که رفت کردیم. آره خب استقلال سپاهان، از سپاهان خب 4-1 به زنیت باخت. خب بازی که عملا برگشتش بود دیگه بعد اون بازی آره 3-0 که در نقش جهان برگزار شد. و نکته ای که هست، چقدر اشتباه کردیم ما میرزازاد، بگیم که تیم سوم و دومش هم آره خب 7-8 تا نداشت خدا. آره همش هم تیم ملی بودن دیگه. آره محمد دانشگر بگیر و شهریار آره و رامین و حالا رامین هم گفت چی بود که به عیسی بازی داد، اینم هست نکته گل. ولی خب عیسی گل زد دیگه. عیسی گل زد بگو آقا تو یه گلم زد، گفت پرسپولیس کیه سپاهان بهتره. آره یه خط و نشون کشید واسه هم واسه جوزه مورایس که آقا بیشتر بهش بازی برسه. ولی خب بعد اینم بگیم که این شهریار مقانه آماده است اونجا، این دوتا جلو با رضا اسدی اصلا کی اینا رو میذاره بیاره. حالا رضا اسدی هم نکته ویژه‌ایه که اووردینش مهاجم نوک دیگه، چون اینو اصلا پاکو خمس جا انداخت بین فوتبالی‌ها که از رضا اسدی به عنوان مهاجم استفاده کرد، که پاس گل هم داد، پاس گلی که به عیسی داد و رضا اسدی داد، که من نفهمیدم چرا از اردوی تیم ملی یهو برگشت به سپاهان. بکنم حالا چی شد؟ انضباطی بود، سهمیه تیم ملی داشته که آقا زنیت گفته که بازیکن یه بازیکن تیم ملی تو حداقل بیار، این بازی دوستانه است. صحبتایی که مطرح نیما میرزازاد خیلی اشتباه کرد و الان یه گلر دوم هم میخوان دیگه، اگه پیام نیاز من مصدوم بشه. نیما میرزازادی که عمل کردش فصل گذشته بگیم خیلی خوب بودا، یه کجا بود همین سپاهان بود، همین سپاهان از آکادمی سپاهان هم رشد کرده. حالا ببینیم چه اتفاقی میفته. اما گفتی گلر، این آقای
کیا برای چی اخراج شده از تمرین استقلال؟ اصلا کدورت بین علی خطیر یه بار باز قوت گرفت با جواد نکونام، همین محمد جواد کیا بود. علی خطیر خودش بدون نظر مستقیم جواد نکونام میارش به استقلال که خیلی این به مذاق جواد خوش نمیاد و حالا گفته که باید از تمرین بری بیرون. خودش هم گفتن جواد میخوادش، احتمالاً این اشتباه لفظی بوده. جواد به احتمالاً خطیر گفته دارم میان، جواد گفته کی؟ گفته کیا. کیا جواد گفته کیا، بعد اینم یهو اومده. جواد اصلا نگفته که بیا، جواد گفته کیا. حالا این اصلا محمد جواد کیا به هر شکل. حالا بعد ببینیم چه اتفاقی این وسط. استقلال داره قربانی میشه دیگه، یعنی هواداری استقلال الان گل اول دوم استقلال خب میدونیم تیم امیدن دیگه. حالا نکته ای که هست اینه که تیم امیدم راستی امروز بازی داره از محمد رضا خالد آبادی و سید حسین حسینی گفتیم که حالا رفتن به رقابت ها، مسابقاتی که در ازبکستان تاشکند برگزار میشه. و نکته ای که هست اینه هنگ کنگ رو که سهی زدیم امروز با افغانستان ساعت 15:30 افغانستانی که 8 خورده بود از ازبکستان میزبان، الان تو گروهمون ازبک هست، هنگ کنگ، افغانستان، ایران. خب بازی اول حالا ببینیم فوتبالیست هم مثل شناگر غرق نشد. آفرین. آره مثل. و حالا نکته ای که هست اینه که در مورد تیم امید هم بخوایم صحبت کنیم، چه تیم خوبی داریم انصافا. ببین خدا کنه که اون تلسم 48 ساله اولمپیک اون که بله، ولی خب الان لیگ تعطیل شد، بزرگسالا بازی داشتن، همه باشگاه‌ها گفتن آقا ببرید لیگمون تعطیله، ببرید بازیکن‌ها رو. ولی الان بریم مقدماتی المپیک و اینا، امیدواریم باز بدن بازیکن، چون ندن که همون اجرامو کاسه. آره الان بازیکنامون هم خیلی خوبه، از یاسین سلمانی بگیرید. آره خب از این ورم پرسپولیسی‌ها، حالا باشگاه هم حق دارن دیگه بازیکناشون رو تو اون کوران رقابت‌های آره آسیایی بیان در اختیاره. من اینکه باز تعطیل کنن لیگو، اگه میخوان بریم المپیک بعد تعطیل کنن. آره این وسط قربانی میشه دیگه. حالا قطر هم چند ماه تو رقابت‌های جام جهانی این کارو انجام داد، تعطیل کرد، ولی خب نتیجه‌ای رو در بر نداشت. حالا اونا که هیچی، حالا قطر هم واسه باخت کنیا دوی. آره کارلوس کیروش. آره باز شروع کرد، رب گوش اونا رو ببره حالا. حالا بعد ببینیم چه اتفاق میفته. یه نکته هم در مورد تیم ملی بسکتبال کشورمون بگیم که لیست رقابت‌های هانگجو رو آکادمیر داده بیرون. خب حامد عدادی فکر می‌کنم بسکتبالیست تاریخ میتونیم بگیم، آره تاریخ دیگه. ایران بود که خداحافظی کرد، آرزوی موفقیت هم میکنیم. الان سجاد پذیرفته به جای حامد دعوت شده به تیم ملی. خب سجاد پذیرفته پذیرفته که دعوت بشه به تیم ملی و حالا کیه که نپذیره اصلا دعوت هاکان دمیر رو؟ آرزوی موفقیت هم میکنم واسه بسکتبالیستای کشورمون. اتفاق خیلی ویژه، تیم هاکی روی یخ بانوان ایران بود که موفق شد به فینال راه پیدا کنه. امروز ما ساعت 20 در مقابل نماینده ای از امارات قرار میگیریم که واقعا اونا هم اتفاق ویژه‌ای رو رقم زدن، چند تاشون اصلا برای اولین بار تو رقابت‌های بین المللی شرکت میکنن که دستمریزات بانوان دارن میتره کنن. آره دمشون گرم. بریم یه ذره در مورد استقلال بگیم، حالا کم حتماً. گفتیم صحبت‌های بیانات آقای وجد کریمی دیروز و آقای قربانزاده، همه ریختن به هم دیگه، همه ریختن به هم تو استقلال. بگو من این نارگیلیه رو بخورم. ما چرا کسی گردن نمیگیره این مشکلات استقلالا؟ وجد کریمی میگه قربانزاده، قربانزاده میگه کریمی، کریمی مدیرای قبلی، فتولازاده آجرلو، آجرلو فتولازاده، و این که تقصیرات رو بر گردن نمیگیرن آزرده خاطر میکنه به نوعی هواداری استقلال. همه مقصرن، واقعا همه مقصرن. آره اشتباهات سریالی اومده قبلی ها رو نشسته ببره، یه چیزی هم اضافه کرده و رفت و گفته که من 2 سال بیشتر نیستم. اینم ضعف ها که حالا الان ببینید ثبات مدیریتی باشگاه پرسپولیس رو که چقدر الان مشکلات باشگاه پرسپولیس به مراتب نسبت به استقلالی ها کمتره، اونم به خاطر ثباتی که دارن و رضا درویش چند تا ولی میگن اونم رفتنیه، میگن که رفتنی حالا به خاطر سن و قضیه بازنشستگی زیاد هم این چون دیره کربلا میاد دیگه وقت نمیکنه. اتفاقا دیشب هم رسید حالا آره دوباره کربلا بودنشون. بله و اینکه داره اونجا سالی که به شدت درسته و حالا آیده سفرهای زیاده دقیقاً. حالا قراره که عمرو تا باشگاه پرسپولیس رو باز رسیدگی کنه، چون بازم باشگاه پرسپولیس مشکل داره. از استقلال دور نشیم که وجد کریمی دیشب در یه برنامه تلویزیونی شرکت کرد، در مورد موضوعات مختلفی صحبت کرد. اینکه گفته بود ما اگه علی به ایرانوند رو میگرفتیم، آقای قربانزاده گفته فلان میکردم، بیسار میکردم، از لودر رود
با لودر روت رد میشدم، صحبتایی که خیلی درست نیست دیگه. اصلا در خور باشگاهی که دو بار قهرمان آسیا شده، چند تا بازیکن تیم ملی داشته، خاطرمون هست دیگه اون قضیه پرویز مظلومی و ماجراش تو رقابت‌های آسیا با جواد نکوناب، ساموئل و کلی بازیکن. و اتفاق ساموئل مرد، آره بنده خدا، توی تصادف که فرزندانش هم از دست داد اتفاقا. و میگم دیگه این قضیه باشگاه استقلال درست